که شبی که امام حسین سلام الله علیه متولد شد، پنج خطاب از ذات مقدس حق صادر شد. خطاب اول به مسئولین و مأمورین بهشتی که بهش را زینت کنید، حسین آمده. فضائل علی ابن ابی طالب، اگه همه برگ درختان ورق گردد، خود درختان قلم گردند، دریاها مرکب، جن حسابگر، انسان نویسنده شود، فضائل علی ابن ابی طالب را نمیتوانند بنویسند. صلی الله علیه. مال 14 معصوم است و بس. اللهم صل علی، فقط بر پیغمبر و آل پیغمبر و بس. الا یه گروه را پیغمبر اضافه میکنن، از خودشون میدانن، اونم گریه کنا امام حسین. علا و صل الله علی الباکین علی یه احیاء امر به اینه که بیدیم زیارت امام حسین علیه السلام، زیارت اهل بیت علیه السلام، زیارت امامزادگان جلیل القدر. ما خلقت الجن و الانس الا لیعبدون. علمی که آخرش بندگی بیاره ارزش داره، علمی که آخرش خداشناسی و اطاعت بیاره ارزش داره. لذا زرنگا کسانی هستن که اگر طب میخونه از راه طب خداشناس میشه، از راه مطالعه جامعه و طبیعت معرفتش به خدا بیشتر میشه. اقتدا کن، یعنی حکم خدا تو زندگیت حرف اول و آخر رو بزن. همچی خدا می بسم الله الرحمن الرحیم و الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم تحسنت بذی الملک والملکوت توکلت علی الحی الذی لا یموت و اعتصمت بذی العزة والعظمة والجبروت و استعنت بذی القدرة واللاهوت و امتنعت بذی العظمة والکبریاء والملکوت من كل ما اخاف و احذر. اللهم صل على محمد و علی و فاطمه و الحسن و الحسین و علی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسی ابن جعفر و علی ابن موسی و محمد ابن علی و علی ابن محمد و الحسن ابن علی و الحجت القائم المهدی. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لعن عذابهم. روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمه الفدا و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین ابد العابدین و دهر الداهرین. این صفا بخش و شفا بخش دل و جان همه، این طبیب همه، دارو و درمان همه، همه پروانه و تو شمع فروزان همه،
همه جان باخته عشق و تو جانان همه، چه شود عقده ز دلها بگشایی ای دوست، از پس پرده غیبت به درایی ای دوست. چه شود عقده ز دلها بگشایی ای دوست، از پس پرده غیبت به درایی ای دوست. چه شود چشم عنایت به جهان باز کنی، با جگر سوختگانت سخن آغاز کنی. یا صاحب زمان، یا قال الله الحكيم في كتابه الكريم تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. محضر مقدس بی بی دو عالم حضرت زهرا صلواتی تقدیم. در ترسیم عظمت روحی حضرت صدیقه طاهره و تثبیت آنچه بر بیان حدیث امام صادق علیه السلام شبهای گذشته عرض شد، روح در تنزل الملائکت و روح مادر ما فاطمه است و اوست که حقیقت توسعه را در شب قدر به نزولش رقم می‌زنند. و در تفسیر فرات و تفسیر برهان ذیل این آیه از امام صادق علیه السلام می فرماید روح القدسی که بر انبیا نازل می شد و سعه وجودی در قوای انبیا، در بیناییشون، در شنواییشون، در احاطه روحیشون، در تصرفات
ارادشون و نفوذ ارادشون باعث می شد، روح مادر ما صدیقه طاهره است. چند نکته رو باید بیان کنم و در هر نکته بخشی از احادیث را در این زمینه اشاره می کنم. نکته اول، سعه روحی به سعه نور است و توسعه نور به اتصال به بی‌نهایت است. اگر یه وجودی خودش بی‌نهایت نبود ولی متصل به بی‌نهایت شد، باز بی‌نهایت است. ما قائل نیستیم خلقت حضرت زهرا لا من شی نیست. ما قائلیم حضرت زهرا نبوده، خدا او را آفریده. ما ازلیت نور فاطمه را قائل نیستیم که او بوده و بوده و بوده. در این صورت دو ازلی لازم آید و این شرک است. ولی این مبنا که اتصال به بی نهایت به شکل دائمی یک وجود را بی نهایت می کند و همه تفاوت در خلق با واسطه و خلق بی واسطه همین نکته اتصال است. سه نفر خلقشون بی واسطه بوده، بقیه همه مع الواسطه ان. خود این واسطه مشکل برای بحث بی نهایتی ایجاد می کن. خب احادیث خلقت نوری حضرت زهرا دسته اولن، قال رسول الله صلی الله علیه و آله ان الله تبارک و تعالی خلقها من نور ذاته. خدا فاطمه را از نور ذاتش آفرید. حدیث دوم در این نکته، قال رسول الله صلی الله علیه و آله ان الله تبارک و تعالی خلقها من نور قدرته. و حدیث سوم، ان الله تبارک و تعالی خلقها من نور عظمته. خدا فاطمه را از نور ذاتش، از نور عظمتش، از نور قدرتش آفرید. و همتون میدونید قدرت خدا ذاتیه، قدرت همه از خداست، قدرت خدا از خودشه. او حقیقت القدره است. عظمت خدا، علم خدا ذاتیه. همه علمشون از علم است، خدا خود علم است. هر کسی به علم دانا می شود، ولی علم ذاتش دانایی است. ولذا غلط بپرسیم خدا را کی آفریده. سوال از علت ذاتی سوال شیطانی است. اگر بخواید بپرسید خدا را کی آفریده، مثل این میمونه بگیم همه چی رو با نمک شور میکنیم، نمک رو با چی شور میکنیم؟ نمک یعنی شوری. شوری رو که با چیزی شور نمی کنن. نمک نه یعنی شور، یعنی شوری.
مثل این میمونه، بگیم همه چی رو با روغن چرب میکنن، روغن رو با چی چرب میکنن؟ روغن یعنی چربی، هر چیزی رو با چربی چرب میکنن، اما چربی ذاتش چربی، او رو دیگه با چیزی چرب نمیکنه. همه چی رو با آب تر میکنیم، آب رو با چی تر میکنیم؟ آب نه یعنی تر، یعنی تری. هر چیزی را با آب تر می کنن، تری رو با چیزی تر نمی کنن، ذاتش تری. قدرت خدا ذاتیه، همه چی به خدا قدرتمند میشه انرژی میگیره. خدا یعنی انرژی، خدا نه یعنی قادر قدرتمند، خدا یعنی قدرت. هو قدرتون کلو، خدا یعنی انرژی، اونم انرژی ذاتی خودجوش. هو علمون کلو، هو قدرتون کلو، هو حیاتون کلو، هو نورون کلو. بعد وقتی میگه فاطمه از نور ذات خداست، یعنی متصل به این ذات بی نهایته که لا اول لاولیته ولا آخر لآخریته. نکته دوم، احادیثی هستن در نکته دوم که وحدت روحی و نوری حضرت زهرا را با پیغمبر بیان میکنه. یعنی صریحا پیغمبر فرمود فاطمه خود منه، نفس منه، هی بضعه منی و روحی التي بین جنبی. روح بین دو پهلوی من. و به این مضمون امیرالمؤمنین هم در این قسمت باز همین مقام رو داراست. علی منی به منزلت نفسی، انا و علی من شجره واحده و سائر الناس من شجر شتا. من و علی از یه درختیم، بقیه از درختان دیگرن. این درخت که من و علی از یک درختیم، همون مقام علمی و نوری و قدرت الهی که در حضرت زهرا احادیثش رو خوندیم. نکته سوم، احادیثی که فاعلیت حضرت زهرا را به عنوان فاعل مطلق بیان میکنه. و همه نظام عالم را از خلقت، از تداوم، از توسعه، از ماده، از معنا، از مفاهیم، از خلائق نوری مثل ملائکه، از خلائق ناری مثل جن، از خلائق خاکی و مادی مثل انسان و حیوان و حجر و شجر، کرات، کهکشانها، همه اینها مرهون وجود حضرت زهران. این سری احادیث که سنخشون مثل حدیث کساس، انی ما خلقت سماء مبنیه ولا ارضا مدهیه ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیئه
ولا فلک یدور ولا بحر یجری ولا فلک یسری الا لأجلهم و محبتهم. من خلقت را مرهون فاطمه می دانم. خدا داره میگه، یعنی پیدایش، تولد هستی. قرآن میگه هر خلقتی، حدیث کسا هم همینو میگه و مجموعه ای از احادیث، که این سری از احادیث رو مرحوم علامه نمازی در رساله نور الانوارش جمع کرده. همه خلقت از اوست، برای او، به خاطر او، به سفارش او، به گل روی او. حالا بعضی قائلن به دست او. قرآن هم اینو میگه، اولم یرو انا خلقنا مما عملت ایدینا. ما می آفرینیم به دستمون. خدا دست گوشتی پوستی و استخونی که نداره، شونه نداره، دست نداره، پا نداره. خدا مرکب از اعضا و جوارح نیست، چون شرط خدایی یه که غنی باشه. اگر خدا مرکب از اعضا باشه، پس محتاج به اعضایش، و خدای محتاج یعنی خدای گدا. خدای گدا دیگه غنی نیست، غیر غنی نمیتونه خدا باشه. من الان به دستم محتاجم، به پام احتیاج دارم برای جا به جایی، به تمامی اعضاام، به کلیم احتیاج دارم، به قلبم احتیاج دارم. من محتاجم به دلیل ترکیبم از اجزا. اگر بگیم خدام دست داره، پا داره، خب معناش اینه که خدا محتاج به اعضا و جوارحشه، و در این صورت دیگه خدا غنی نیست. در حالی که غناد جزء حقیقت خدایی است. همه دیگر آیان او خود آ و خود جوش است، و غنی بودن شرط اولیه خدایی است. پس خدا دست گوشتی و پوستی و استخونی نداره. این ید عوامل الهی هستن که مخلوق خدا، مثلا ملائکه ید الله عواملی هستن در والمدبرات امرا، ملائکی که تدبیر امور عالم میکنن. خدا اینا رو آفریده که این تدبیرها رو انجام بده. پس اولم یرو انا، سوره یاسینتونه ها، اولم یرو انا خلقنا مما عملت ایدینا. این ایدینا چی چیه؟ مجموعه عوامل آفرینش شده ای که کارهای خدایی رو انجام میدن. یکیش خلقته. ما می آفرینیم به دستم، دیگه متن قرآنه. حضرت عیسی که خفاش رو خلق کرد، ید الله، خدا خلق میکنه به دست عیسی. همون گونه که حضرت عیسی ید الله هست، امکان فاعلیت حضرت زهرا حتی و امیرالمؤمنین و پیغمبر در نظام خلقت هم هست. ولی حالا ما قائل به این نمیشیم، چون این مقام خیلی مقام نی، بعضی فکر کردن این مقام خیلی مقامه که خودشون خلق کنن.
ما میگیم این مقام کارگراست. مقام بالاتر برای صدیقه طاهره ایه که خود خدا خلق کنه برای فاطمه. او کار برای زهرا بکند. یو بگیرین چی دارم میگم. به گل روی فاطمه، فاطمه دستور بده، غلطه یه حرف نسبت به ذات احدیت، ولی خب شاه بیاد در خونه گدا بگه از من یه چیزی بخوا برات انجام بده. قصه این که خدا برای فاطمه خلق کند مثل این قصه از شاه بیاد در خونه گدا بگه از من چیزی بخواه من برات انجام بده. اگه به اون گدا پول بدن بگن خودت برو برات چیزی بخر، برو خودت این کارو بکن، این مقام بیشتره، یا خود شاه بگه میخوام خودم برات بخرم تو فقط دستور بده. آه گرفتی چی دارم میگم؟ مقام چه مقامی؟ بنابراین ما هیچ اصراری نداریم بگیم خود حضرت زهرا خلق کرد عالم را. نه، خدا خلق کرد به عشق فاطمه، به گل روی فاطمه، به این که خدا محو و مات فاطمه است، ناز فاطمه را میخرد. شما یه وقت از پول به زنتون میگی، میگه هرچی میخوای برو خودت برای خودت بخر. یه وقت میگی خانم خودم میرم برات میخرم. هم پول رو میدی هم خودت میشی خدمتکار حاج خانوم. یه وقت پول میدی میگی با تاکسی تلفنی برو، یه وقت میگی من رانندتم میشم خودم میرسونم. کدوم یکی مقام بالاتره؟ رضا بعضی ها که اصرار دارن به بعضی از مفاهیم، درجه معرفتشون به اون درجه عالی نه، بالاترین درجه همیه که بگی یا وجیهن عند الله اشفع لنا عند الله، یا وجیهتن عند الله اشفعی لنا عند الله. وقت سری این احادیث زیاده و من دوست دارم در تقریر حدیث کسا کتابی بنویسم که قسمت‌های اعظم حدیث کسا که همون انی ما خلقت سماء مبنی ولا ارضا مدهی ولا قمر منیرا ولا شمس مضیء ولا فلک یدور ولا بحر یجری ولا فلک یسری الا لأجلهم و محبتهم رو با مجموعه عظیمی از احادیث مشابهش تقریر کنیم که آقا فقط یه دونه حدیث نیست، صدها حدیث میگوید دوران به خاطر فاطمه است، جریان به خاطر فاطمه است، آفرینش به خاطر فاطمه است، اگه کشتی را میره به خاطر فاطمه است، اگه هواپیما پرواز میکنه به خاطر فاطمه است، اگه باران میبارد به خاطر فاطمه است، رویش به خاطر فاطمه است. بکم فتح الله، بکم یختم الله، و بکم ینزل الغیث، و بکم یمسک السماء ان تقع علی الارض الا باذن. ترکیب در مواد مبدأش فاطمه، تجزیه مبدأش فاطمه است، فتوسنتز مبدأش فاطمه است، تولید اکسیژن مبدأش فاطمه است، نزول رحمت، نزول باران، گردش افلاک، رویش گیاه، جوشش چشمه، حرکت در مواد و عناصر، حتی حرکت در درون اتم به خاطر فاطمه است، حرکت در افلاک
در مدارهای منظومه ها ولا بهرن یجری، عبارات رو دقت کنید، ولا بهرن یجری ولا فلکن یسری و شمس تجری لمستقر لها ذالک تقدیر العزیز العلیم، ذالک تقدیر العزیز العلیم. این معانی رو اگر بخوایم توسعه بدیم خیلی دیگه روایت داریم، فقط یه دونه شو دیگه رو میخونم تا دسته چهارم رو بیان کنیم. قال الصادق علیه السلام و هی صدیقة الکبرى و علا معرفتها دارت القرون الاولى. او صدیقه کبراست و بر اساس معرفت او دوران در عالم شکل میگیره، چرخ عالم میگردد بر اساس معرفت فاطمه، که اینجا خیلی بحث سنگین هم هست. معرفت چون مصدر مضاف به فاعل و هم مضاف به مفعول استعمال میشه از نظر ادبیات عرب، و ها ضمیر که برمیگرده به صدیقه کبرا و علا معرفتها میتونه هم فاعل معرفت باشه که یه معنا میشه، میتونه هم مفعول معرفت باشه. اگر به معنای فاعل معرفت باشه یعنی بر اساس معرفتی که فاطمه فاعل اون معرفته، یعنی بر اساس دیدگاه های فاطمه، شناخت فاطمه، بر اساس نظریه زهرا چرخ عالم در همه ادوار و همه افلاک گردیده، یعنی دنیا را این مهندس مدیریت میکنه، نظر او اجرا میشه در عالم، او فاعل نظر است، نظریه پرداز خلقت فاطمه. و اگر معرفت رو به معنای مضاف به مفعول بدونیم و ها ضمیر رو مفعول معرفت بدونیم، یعنی بر اساس معرفتی که خلائق به حضرت زهرا دارند، به هر موجودی چقدر فاطمه شناسه همونقدر چرخ زندگیش میچرخه. جبرئیل چقدر فاطمه رو شناخت همونقدر چرخش چرخید، تو چقدر میشناسی همونقدر میچرخ. بر اساس معرفتی که خلق پیدا میکنن به فاطمه زهرا، میزان محبتشون چقدره، میزان معرفتشون چقدره، همونقدر چرخ زندگیشون میچرخ. یعنی خدا نگاه میکنه فاطمه شناسی شما چند درصده، فیض همونقدر بهتون میده. به این شهر نگاه میکنه مردم این شهر درصد فاطمه شناسیشون چقدر، بارون همونقدر برشون میباره، بازاراشون همونقدر میچرخه، اقتصادشون همونقدر میچرخه. این معنای دوم میشه و این معنا شبیه همون مفاهیمه حدیث کساس. نکته چهارم که خیلی نکته سنگینیه، بحث خضوع بزرگان در مقابل فاطمه است. احادیثی است که رده تواضع اعاظم هستی را در مقابل فاطمه زهرا بیان میکنه، و این دست ماهیت معرفتی ندارن
ولی ماهیت عملیاتی دارن. از این که خود خدا تواضع کند در مقابل فاطمه شما چی می‌فهمید؟ از این که پیغمبر خدا که روح اعظم هستی عقل کله و روح الارواح کلما رآها قبل یدیها، هر وقت فاطمه رو میدید خم میشد دست زهرا را میبوسید. شما از این چی میفهم؟ ارواح بزرگ، این نکته مهمی. اگر تواضع امیرالمؤمنین رو راجع به زهرا شما تماشا کنین، کسانی که محور تحول در عالمن یا محول الحول والاحوال را اونا اجرا میکنن. کی محور تحول در عالمه؟ همون آقایی که یملع الارض قسطا و عدلا کما ملعت ظلما و جورا. این آقا محور تبدیل در یوم تبدل الارض غیر الارض و سماوات و برزو لله الواحد القهار، روزی که زمین غیر این زمین میشه، آسمونا غیر این آسمونا میشه، محور تبدیلن، تبدیل ماهوی، تبدیل جریان، تبدیل حرکت، محور یا محول الحول والاحوال. این زوات خم بشن دست از زهرا رو ببوسن. شما از این چی میفهمی؟ تو این احادیث نمیاد بگه ماهیت روح فاطمه منشق از ذات خدا، نمیگه فاطمه از عظمت خدا آفریده شده، اینا نیست، ولی نشون میده که خود خدا در مقابل فاطمه تواضع میکنه. خدا از فاطمه تشکر میکنه. خود خدا. و اگر چشمتو باز کنی به تعبیر امام باقر، ببینی تمام ذرات عالم در مقابل اسم فاطمه متواضع. تکوینیاتا، تمام درخت ها، تمام حیوانات، تمام ملائک، اصلا ملکوت به صفن که اجازه بدن بهشون یه سلام به فاطمه بکنن. از این چی میفهمی که جبرئیل و میکائیل در خانه زهرا منتظرن فقط یه اجازه سلام بهشون؟ این مجموعه از احادیث در قسمت چهارم که نکته چهارمه، عظمت تنزل الملائکه و روح رو که فرمود روح مادر ما فاطمه است بیان میکنه. و این سری احادیث خیلیه، و خصوص احادیث محشریش، یعنی یک سری از این احادیث مال دنیاست، مثل که پیغمبر دست از زهرا رو میبوسید، امیرالمؤمنین، پیغمبر به تمام قد جلو فاطمه بلند میشد، پیغمبر جای اختصاصیشو میداد به فاطمه، پیغمبر مقدم نمیشد بر فاطمه. این سری احادیث رو یه وقت نگاه میکنید مال دنیاست. یه سری احادیث داره که روز قیامت در حضور خلق اولین و آخرین خدا امر میکنه قضوا ابصارکم و نکسوا رؤوسکم، سراپایین، چشما فرو افتاده. اونجا قدرت تخلف نداری، امرای اونجا تکوینیه. وقتی میگن سراپایین، همه سراشون پایینه،
وقتی میگن پلکا پایین، همه پلکا پایینه. یک پلک نیرو نداره بره بالا. قضو ابصارکم و نکسو رؤوسکم فان فاطمه بنت محمد تجوز علی الصراط. همه سرا پایین، فاطمه میخواد وارد محشر بشه. یک تواضع عام، همه خضوع، همه خشوع، همه به صف. ملک و ملکوت و جن و انس و انبیا همه سر پایین، حال تواضع، حال خبردار. یک چنین تواضع عام روز قیامت، وقت در حضور این تواضع عمومی، خود خدا اینجا به فاطمه تواضع میکنه. همچی که حضرت زهرا با اون تشریفاتی که داره، 100,000 ملک از پشت سر، 100,000 ملک از پیش رو، 100,000 ملک بالای سرش پرواز میکنه، 100,000 ملک جانب راست، 100,000 ملک جانب چپ. امام باقر حدیث رو بیان میکنه، زمام ناقه دست امیر المؤمنین علی، پیغمبرم جلو میره. با این تشریفات که علی میشه ساربون فاطمه روز قیامت، قوغای. وقتی حضرت زهرا وارد محشر میشه، خطاب میکند خدا حبیبتی فاطمه سلی حاجتک. حبیبه من، امروز از من چیزی بخواه. عرضه می دارد یا رب اولادی، خدایا بچه های منو نجات بده امروز. خدا خطاب می کنه حبیبتی قد شفعت و کفیهم، شفاعت تو درباره اولادت پذیرفتیم، ولی من خدا ازت خواهش می کنم یه بار دیگه از من چیزی بخواه. سلی حاجته. بی بی می فرماید یا رب شیعتی، خدای شیعیان منو امروز نجات بده. خطاب می رسد فقط غفرت لهم، همه شیعیان تو رو بخشیدم، ولی باز فاطمه جان نرو، بیس یه بار دیگه از من چیزی بخواست. یا حبیبتی سلی حاجت. خیلی مهمه شاه بیاد در خونه گدا، هی بگه باید از من چیزی بخوای. این شاه با این گدا چی کار داره؟ چرا به بقیه سر نمیزنه؟ چرا به بقیه اصرار نمیکنه از من چیزی بخوان؟ همه باید خودشون التماس کنن، خدا بی‌محلی میکنه. اما اینجا خدا تواضع میکند، سلی حاجته. عرضه می دارد یا رب شیعت اولادی، شیعیان اولاد مرم نجات بده. خطاب می گذه قد غفرت لهم، بخشیدمشون، ولی بازم از من چیزی بخواه. خطاب می کند یا رب شیعت شیعتی، شیعیان شیعیانم و نجات بده. اونایی که به شیعیان من محبتی کردن، هدیه ای دادن، لباسی دادن، غذایی دادن، جا دادن، ولو یه وعده غذا داده باشن، ولو یه شب جا داده باشن به یه شیعه فاطمه، ولو یهودی باشد، ارمنی باشد، که به یک شیعه فاطمه کمک کرده باشه. خطاب می نویسه همه شونو بخشیدم و همه رو وارد بهش. بعد تازه خدا دست بردار نیست، همه اینا رو جمع میکنه، خطاب میکنه همراه فاطمه من برید بهش. شیعیان و اولاد و شیعیان اولاد و شیعیان شیعیان و من اولاها معروفا، کسی محبتی به زهرا کرده بوده، همه جمع میشن همراه بیبی حرکت میکنن. خدا به دل اینا باز الهام میکنه برگردن پای سرشون یه نگاهی بکنن.
فأوحى الله في قلوبهم أن التفتوا. این اولاد، این شیعیان، شیعیان و اولاد، شیعیان شیعیان بر میگردن یه نگاهی پشت سرشون خطاب میشه رو برگشتین نگاه کردین. فقط شفعت فیکم حبیبتی فاطمه، حبیبه من در بار شما شفاعت. نگران چرا هستی؟ برین دیگه دنبالش، برین بهشت. عرضه میدارن خدایا ما دوست داریم قدر محبت فاطمه، قدر محبت فاطمه امروز معلوم بشه، مردم محشر بدونن فاطمه دوستی چند میارزه. خطاب میرسه ارجعو ارجعو، برگردید. ونظرو من احبکم لحب فاطمه، ببینید کی به خاطر محبت فاطمه شما رو دوست داشت. ونظرو من سقاکم شربتن فی حب فاطمه، که یه لیوان آب به خاطری که شما محب زهرا بودین دستتون داده. ونظرو من رد عنکم غیبتا لحب فاطمه، برگردین ببینین کی غیبت شما رو داشتن میکردن. گفت نه آقا، این دوست فاطمه از غیبتشو نکنین، دفاع کردن. ونظرو ونظرو، نگاه کنین کی کوچکترین معروفی کار خیلی برای شما انجام ده. بگردین فامیلاتون، رفقاتون، هر کی به شما محبتی کرده با خودتون به سوی بهش ببرین. این شیعیان و دوستان و شیعیان شیعیان و شیعیان و اولاد را میفتن تو صحرای محشر، هر کی رو میخوان با خودشون میبرن. امام باقر فرمود تو صحرای قیامت یه حالتی میشه، فإن ذلک تود الخلائق ان تکونو فاطمی، یا حالی میشه که همه آرزو میکشن ای کاش فاطمی بودیم. این تواضع عظمت الهی در مقابل این نور که خدا میخواد نشون بده من فقط با فاطمه، به تمام حتی انبیا را شفاعتشون رو رد میکنه مگر اینکه فاطمه شفاعت کنه. احادیثش تو این قسمت نکته پنجم انقدر احادیثش ملکوتیه، انقدر نورانیه که اگر یه شب فقط همین احادیث شفاعت فاطمه رو بخونم شما مات و مبهوت میشین، حیرون میشین که این کی بوده. یک حدیث دیگه شو میخونم و دعاتون میکنم وقت عزیزانمو نگیرم. امام باقر فرمود خدا روز قیامت امر میکنه صحرا، آتش جهنم وارد صحرای قیامت میشه، آتش منتشر میشه، تمام قیامت شعله میگیره، همه میسوزن، همه خلق به عذاب قبل از جهنم گرفتار، هوا داغ، آتش فراگیر، هر چه مردم زجه میزنن اعتنایی نمیشه. مردم را میفتن پیش بزرگان محشر، میان پیش آدم و ابوالبشر میگن یه کاری بکن آدم، ما بچه های توییم داریم میسوزیم. میگه من نمیتونم، من اون آبرویی که از خلق اولین و آخرین از کل من فوقش مردم زمان خودم رو میتونم شفاعت کنم، اما حالا خلق اولین و آخرینن، حتی اجنه دارن میسوزن، حتی ملائکه گرفتارن، نمیتونم من. میان پیش نوح، نوح میگه کار منم نیست. میان پیش ابراهیم، ابراهیم میگه منم فوقش از امت خودم، یا فوقش یه عده ای رو، من کار من نیست. موسی، عیسی، انبیا همه میگن کار ما نی، تا میان خدمت خاتم انبیا زجه میزن. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عذابهم. انقدر گریه میکنن که پیغمبر که رحمت واسعه است
دریای رحمتش به جوش میاد، خودش رو از او بالای منبری که هست میندازه پایین تا بدن پیغمبر، پای پیغمبر به زمین محشر میرسه، آتش فرار میکنه برمیگرده تو جهنم. خلق یه نفس راحتی میکشن، ولی خدا خطاب میکنه حبیبی ارجع مکانک، حبیب ما برگرد به جای خود. این خلق مستحق عذاب، همشون چموشی کردن. پیغمبر برمیگرده به جای خودش، دوباره صدای اهل محشر بلند میشه، گریه میکنه، انقدر گریه میکنن که پیغمبر دریای رحمتش به جوش میاد، دوباره میندازه خودش رو تو صحرای محشر، آتش فرار میکنه. خطاب سوم میرسه، حبیبی ارجع مکانک، برگرد به جای خودت. پیغمبر برمیگه، باز خلق زجه کثیر میزنن، انبیا زجه میزنن، ملائکه زجه میزنن، پیغمبر بار سوم خودشو میندازه صحرای محشر، آتش فرار میکنه. خطاب سوم از هیبت جلال الهی میرسد، حبیبی ارجع مکانک. در این لحظه پیغمبر تا میخواد برگرده، خلق زجه میزنن، میفرماد برید پیش دخترم فاطمه، کار فاطمه. این که یک ناز کند، نازش و خدا برای خلق اولین و آخرین بخرد، او فاطمه. در این حال حضرت زهرا وارد محشر میشه، آتش فرار میکنه. این سری یکی دوتا که نیکل من بخوام براتون بخونم، ده ها حدیث که روز قیامت خدا این همه عظمت برای او در نظر میشه. شما از مجموعه احادیث چی میفهمین؟ اگه ببینین پیغمبر دست او رو میبوسه، ببخشین خاک بر من، نباد اینجوری بگم، خاک بر دهنم. قرآن میگه و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمى. پیغمبر تو که تیر میزنی، تو تیر نمیزنی، خدا تیر میزنی. قرآن میگه پیغمبر تو که حرف میزنی، تو حرف نمیزنی، خدا داره حرف میزنه. و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. قرآن میگه هر کاری پیغمبر بکنه خدا کرده، هر حرفی پیغمبر بزنه خدا زده. خب یکی از کارهایی که پیغمبر کرد چی بود؟ دست فاطمه رو میبوسید. یعنی چی؟ خاک بر دهنم، نباید اینجور بگم، میترسم هم بگم. شما راه میفتینی و روبر میگین و ما رمیت از رمیت. هر کاری پیغمبر بکنه، اگه به سر یتیم دست بکشه خدا دست کشید، اگه بزنه تو صورت یکی سیلی بزنه خدا سیلی زده، اگر نوازش کنه کسی را خدا نوازش کرده، اگر تو جنگ، اینا همش آیات قرآن بود خوندم دیگه ها، حالا اگه پیغمبر دست کسی رو ببوسه، کی دست پیغمبر رو بوسیده؟ بفهمین تواضع خدا نسبت به فاطمه یعنی چی. الله دیگه نمیتونم حرف بزنم، چون میدونم دلای شما هم پروازی شده. اینا رو از قرآن خوندم که جرأت کنید بفهمید اون روحی که شب قدر نازل میشه و عالم توسعه پیدا میکنه، خیر من الف شهر، اگه اون روح به دل تو نازل بشه، قلب تو جایگاه محبت فاطمه بشه، خدا با این دل چه میکنه؟ چه توسعه ای؟ امشب از خدا فقط یه چیز بخواید و او ایه که بگین خدایی آشغالای دل ما رو خالی کن تا
فاطمه به دل ما هم یه نگاهی بکن، گیرا رو برطرف کن. خدایا توی دل گندیده من خیلی عکسای گندیده هست، آشغال زیاد، هوسهای گندیده، بو گند میده دل من. خدایا امشب دل منو پاک کن، امشب قلب من عرش فاطمه بشود. آخه یه حرفی میخوام بزنم بر مبنای احادیثه، ولی خب بیانش یه کمی. جوونا امام حسین وقتی که بوگندم میدین میاد، امام حسین گناهکارارم میاد تو دلشون. ان للحسین محبتا مکنونتا، خودش جارو رو ور میداره جارو میکنه. اما فاطمه لا یمسه الا المطهرون، تا پاک نشی نمیاد. میگیرین چی گفتم؟ حسین کیه؟ تا حالا هم اگه یه ذره موندین تو این وادی به برکت پسرش حسین. قبله خلق روی بعد از گناه دیگه از امشب بدت بیاد، بعد منزجر بشی به یک عکس نگاه کنی، از هر کثافتی دیگه باید بدت بیاد. با یه حرفایی که امشب زدم حقیقت تقوا را همین محبت فاطمه در شما ایجاد میکنه. و الا ای تمرین کنی چشته ببندی فایده نداره، ای تمرین کنی جلو دست بگیری کنی جلو زبون بگیری. این دل اگر عرش فاطمه شد، اگر بی بی سری زد، بلکه اگر راد داد به خونش سلمان رو، انقدر بی بی دوست داشتن تا میاد پشت در خونه حضرت زهرا در میزد، فزه میپرسید کیه؟ سلمانم. همین صدا سلمان بلند میشد، بی بی میفرمودن فزه درو وا کن، سلمانون منا اهل البیت، سلمان از خودمون. جوونا میشه به یه جایی سلمان نه خیش و قوم بود، ایرانی بود، اصفهانی بود، مال محله جه اصفهان. این همون نقطه امیدیه. چرا سلمان اونقدر حضرت زهرا رو دوست داشت؟ چرا اصفهانی ها اینقدر فاطمیه را احیا میکنن؟ تو شهرهای دیگه این همه خبری نیست، این همه مجلس عزای فاطمه نیست. خوش به حالتون اصفهانی. فقط دو بیت میخونم، دلم بهر علی میسوخت، چون قنفذ مرا میزد. دلم بهر علی میسوخ، چون قنفذ مرا میزد. نگاه قربت او بیشتر میداد آزارم، گرفتم دامن مولای خود در چنگ و می گفتم بزن قنفذ که من دست از امامم بر نمی دارم. علی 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 علی. تو روایت داره وقتی بی بی اومد مسجد،
نفرین خواست بکنه، زمین مدینه به زلزله افتاد، گرد و غبار به پا شد، مردم از تو مسجد فرار می کردن. یه کمی دور علی خلوت شد، بی بی وارد مسجد شد، دست امیر المؤمنین رو گرفت، می کشید با خودش می برد طرف خونه، تو راهی می گفت فداک نفسی یا ابوالحسن، وقاک نفسی یا ابوالحسن، جان فاطمه فدای تو ای ابوالحسن، تا من زندم نمیذارم دست اینا به تو برسه. ما هر جور بود علی رو برد خونه، نگذاشون مردا کاری بکنن. تو روایت داره تو کوچه دور علی میچرخید، ای میگفت فدا که نفسی یا ابوالحسن، وقع که نفسی یا ابوالحسن، من حاضرم برا علی ترک سر کنم، پهلوی خود شکسته ز دیوار در کنه. یک کلمه آخر منه. جوونا کربلام زینب کبرا به همین امید از خیمه ها بیرون دوید، شاید بتونه حسینش رو نجات بده، ولی نتونست حسینش رو از گودال قتلگاه با خود ببره، لذا داد میزد وا حسینا وا اخا